یقه بچه اول این کاری که میکنیم ببینید از قسمت سرشونه یوکو میذارم کنار سرشونه جلو 1 سانت میرم داخل، 1 سانت هم از وسط پشت و این رو باز میکنم یه مقدار یقه رو به این حالت. خب این قسمت یوک کار. در قسمت جلو از این خط وسط جلو هم به اندازه 12-13 سانت میام پایین و این رو وصل میکنم به این نقطه 1 سانتی که آمدم داخل. نگران نباشید که بچه یقتون باز بشه، به خاطر اینکه این یقه خودش دوباره بعدش میخواد یه یقه برگرد بیاد و این رو پوشش میده، اصلا نگران اون نباشید. این 1 سانت رو بیشتر هم میتونید بچه ها اگر خواستید بیاد. ببینید بستگی داره که بخواید این یقه‌ای که میخواد بیاد روی کار بخواد رو گردنتون یا نه مثلا یه ذره فاصله داشته باشه، ولی حداقل 1 سانت رو باید بیاد. اینجا هم دیگه کمتر از 12-13 سانت نیاد. این رو برش میزنیم و بعد میریم دیگه سراغ برش لباسمون. بچه ها حتی میتونید این قسمت یقه رو 7 هم بر ندارید، یه مقدار هلال کنید و بیشتر باز کنید یقه رو از قسمت اینجا. من این حالت بر میدارم، به جای اینکه 7 بردارم میخوام یه مقدار به این شکل بردارم. باز دیگه این سلیقه خودتونه. میبینین 7 یه مقدار هلالی برداشتم. این الان لباس منه، یقه 7، پشتم بسته، جلو بسته. به این مرحله که رسید یه بار شومیز رو از همینجوری از سرتون میذارید داخل. ببینید به راحتی سرتون از این قسمت یقه داخل میره یا نه. باید خیلی راحت بره ها، گیر نکنه، چون بعد میخواد یقه بوش بره. اگه خیلی راحت رفت داخل که از همینجا دور تا دور این یقه رو در نظر میگیریم، با متر اندازه میگیرید برای یقتون. اگه نرفت یه مقدار دیگه یقتون رو میتونید باز بکنید که راحت بره سرتون. این از این. من اندازه گرفتم، خیلی هم راحت از سرم رفت و 70 سانت شد. ببینید من الان پارچم رو از اوریبش تا کردم. اینجا ترکیه پارچه منه، اینجا هم که پایین پارچه منه. از اوریب تا میکنم و از توی اوریب پارچم میبینید یه مستطیل در میارم. مستطیلم چقدره؟ مستطیلم طولش اندازه دور یقم به اضافه یه مقداری که قرار آویزون بشه، که اون مقدار آویزون رو من مثلا 40 سانت گرفتم. دور یقه من 70 بود، اون مقدار آویزونم 40 شد 110. 110 عرضش چقدر باشه؟ 5 سانت اگر عرض یقم رو در نظر بگیرم بچه‌ها قراره یه برگردم داشته باشه، میشه 10 سانت. یه سجاف هم خودش میخواد، میشه 20 سانت. 2 سانت هم زاپاس دوخ 22 سانت. من 22 سانت در 110 میبرم از این پارچه. خب بچه من لای حریر بهش میزنم که خیلی هم زخیمش نکنه، ولی یه ذره جونم بهش بده چون قراره یقه بشه. همینطور هم که میبینید لای حریرم رو هم از روی اوریب میبرم. کلا این شومیز اوریبه، همه چیزش از روی اوریب پارچه قراره که برش بخوره، به خاطر اینکه یه جونی بهش بده، ولی در این حال خیلی هم نمیخوام خشک وایسه، بر همین از لای حریر استفاده کردم. خب بچه من کار رو لایی زدم، برگردوندم. ببینید یه سمت کار رو کج میبارم، اون سمتی که کراواتش میخواد بیفته پایین، و دوخت زدم و برگردوندم. اینجا هم که دوبل شده، درسته؟ ببینید یه سمت کارم صاف میبارم. خب یک سمت کار بچه ها صافه. ببینید به این حالت، این سمتی که صافه میخواد بره توی کار، به این حالت بره توی یقه من، بعد دور بزنه بیاد به این حالت، این تیکه هم که آویزون بشه. حالا بریم ببینیم چجوری برای اینو وصلش کنیم. بچه‌ها یه نکته قبل از اینکه یقه رو وصل بکنیم بهتون بگم، اونم اینه که حتما تو این قسمت یقه که هفته بیاید یه تیکه لایی بچسبونین، چون بعد که یقه میاد روش اصلا این قسمت کار دیده نمیشه. ولی وقتی که یقتون هفته و این حالت ساتن هم هست و ظریفه، میخوایم چرت بدیم یقه بیاد روش وایسه، این قسمت کار اگر لایی نخورده باشه بد وای میسته، خیلی خوب وای نمیسته. حتما یه تیکه لایی بدید به این قسمت و بعد میام شروع میکنیم دوختن یقه. بچه مهمترین قسمت این شومیز دوخت این قسمت یقشه. اولین کاری که میکنیم، ببینید اون قسمتی که گفتم صاف ببرید رو، اون قسمت رو لبه کار رو ببینید من تا میزنم
و به اندازه 1 سانت قسمت پایین دو لایه باز رو 1 سانت زاپاس دوخت میذارم و اینقدر تا میزنم. این میذارم زیر چرخ و باید یه خورده ریز بهش بدید. ببین اینو دوخت میزنم تا همین قسمت، خب و یه خورده ریز بهش میدم چون نمیخوام انقدر بره توی یقه و پهن بشه. ببینید یه خورده ریزی لازم داره اینجا. از دو طرف میکشم که سریع هم قفل بشه. درست شد؟ این است. خب ببینید بچه‌ها بهتون گفتم یقه ما یه تیکه دور یقه داره و یه تیکه هم نما داره. اول دور یقتون رو اندازه میگیری هر چقدر که بود از این قسمت یقتون سردوز میکنید، بقیه‌اش رو باید دوبل کنید و برگردونید. خب این قسمت نما. بعد این قسمت یقتون رو اول تا میزنید به این شکل. خب 1 سانت هم زاپاس دوخت میزنید چون این 1 سانت قراره بره به دور یقمون وصل بشه. خب یقه رو باز میکنم، اینجا باز کنم که بهتر ببینید. به این حالت یقمون یه هفتیه که پشتش هم گرده. این یقه که از این سمتش که گفتم تا بزنید 1 سانت زاپاس دوخت بذارید بقیهش رو خورد بدید، اول باید بیاد به این سمت یقه هفت. ببینید اینجا اگر این یقه هفتم باشه این باید این تیکه سر کار بیاد به اینجا وصل بشه، از اینجا به بعد دور تا دور یقه بچرخه. پس اولین کاری که میکنم این نقطه رو با این نقطه فیکسش میکنم. کدوم نقطه؟ نقطه‌ای که چرت دادید توی مرکز یقه هفت با این نقطه محل چرخش. ببینید من اگه از اینجا دوخت بزنم بیام به اینجا که رسیدم بعد دوباره بعد اینوری دوخت بزنم دیگه. درست جایی که زاپاس دوختم با اینجا محل چرخشه اینجا میشه. این اول باید به اینور دوخته بشه. خب اول باید اینو بذارید اینجا. خب این اول دوخت بشه تا این نقطه، بعد بچرخونمش ببرمشه. پس اول این تا این از اینجا تا اینجا رو دوخت میزنم. خب بچه ها اینو من تا نقطه هفته یقه، ببینید نقطه‌ای که انتهای هفته یقه است که گفتم چرت بزنید، از اینجا به بعد یقه باید بچرخه. خب و بیاد شروع کنه دوخته شدن کنار یقه هفتم. همینجوری کنار یقه هفتم دوخت میخوره میره میچرخه، همینجوری دوخت میزنم با فاصله 1 سانت تا بیاد اینجا. خب دوخت میزنم، وقتی که رسید به اینجا روی این رو هم دوخت میزنم. خب فقط یه نکته، وقتی که میخواین این یقه رو بچرخونید بیارید اینور، یه دونه 2 تا دونه بخیه اینجا اولش بزنید، بعد به اندازه 3-4 سانت خالی میذارید، دوخت نمیزنید، بعد شروع میکنید. چون این باید این قسمت یقه خالی باشه که وقتی یقه رفت و چرخید از اینجا بتونه بیاد بیرون. پس الان کاری که شما میکنید اینه، میرید زیر چرخ از همین نقطه انتهای یقه هفتتون به اندازه 2 تا بخیه سرقائمی میزنید، بعد بقیهش رو رها میکنید، 3-4 سانت فاصله میزنید، یقه رو دور تا دور دوخت میزنید تا انتها. بچه‌ها فقط یه نکته رو اینجا بهتون بگم، این که من کل کار رو سردوز نکردم. خب اون قسمت کار که میخواد بیفته بیرون و آویزون بشه رو میبینید دوبل کردم برگردوندم و این حد فاصله اون قسمتی که میخواد بره داخل یقه و قسمتی که آویزون میشه رو یه چرت میدم که این زاپاس دوخت بیاد بیرون بتونم راحت به یقه وصل کنم. این سمت کار رو ببینید یه خورده ریز دادم، بازش کنم. ببینید این سمت یقه رو که الان اینجا یقه هفت منه، اینجا هم ببینید پشت یقه منه، یه سمتش رو پس اومدم یه خورده ریز دادم منهای قسمت زاپاس دوختش و وصلش کردم. برمیگردونم به پشت کار، این قسمت هفت یقه اصلیم رو، نه اون یقه کوچیکی که میخوام بهش وصل کنم، یقه هفتم رو ببینید توی این قسمت تا سر دوختم یه چرت کوچولو میزنم. خیلی که چرتتون بزرگ ندین چون ساتنه خودش رو ول نکنه. حالا ببینین دوباره باید این قسمت کار رو وصل بکنم، یعنی این قسمت 1 سانتی که زاپاس دوخت گذاشتم و بیارم دیگه دور تا دور یقه وصل بکنم. اما اول کار درست توی نقطه 7 ببینید، بیاین جلو، توی نقطه 7 کار یه بخیه کوچولو میزنم
و بعد دیگه ما بقیش رو به اندازه 3-4 سانت نمیدوزم، چون یقه باید از اونجا بیاد بیرون. ببینید الان برای اینکه این قسمت کار که حالا من چرت دادم کیپ بشه، اینو برگردوندم. میبینید اینو برگردوندم به اندازه یه دونه بخیه هم که شده میزنم. نگاه کنی اینجا رو، درست این قسمت 7 رو من الان باید اینو برگردونم. ببینید این یقه رو باید برگردونم بیارم دور تا دور این بدوزم دیگه، بعد به این شکل بشه. خب اما این تیکه اول و یه چند سانت اول، 3-4 سانت اول نباید بدوزم، چون قرار یقه بیاد بره از اینجا خارج بشه. خب بره از اینجا بیاد بیرون. اما 3-4 سانت اول و به اندازه 2 تا دونه بخیه هم شده اینجا اول کار میزنم، چون اینجا رو چرت دادم. اگه اول کار رو ندوزم ممکنه که از دستم در بره. پس به اندازه 2 تا دونه بخیه اولش رو دوختم، بعد ما بقیه کار رو به اندازه 3-4 سانت دیگه نمیدوزم. ببینیم با یه سنجاق اینجا فیکسش میکنم. الان فقط دارم به اون دلای بازی که سردوز زده بودم وصل میکنم. اما میبینید این لایه دیگه من جداه، این لایه لبه کار رو وصل نمیکنم، فقط دلای سردوز خورده رو وصل کنم. پس 3-4 سانت اول رو رها میکنم، نمیدوزم و دوباره دلای سردوز خورده رو میذارم دور تا دور لبه یقم. ببینید به این حالت میدوزم میرم تا ببینید دور تا دور یقه میدوزم میام تا روی این قسمتی که حتی روی این قسمتی که دوختم زده بودم، تا اینجا دوخت میزنم. بریم حالا دوختشو بزنم. اما اون یه دونه بخیه اول خیلی مهمه بچه، اون یه بخیه اول رو بزنید که چون اونجا رو چرت دادیم، درسته 3-4 سانت میخوام باز بذارم، اما اونجا چون چرت خورده اگر یه بخیه رو نزنید ممکنه که خودشو ول کنه. فقط میبینید این دلای بسته رو میزنم کنار، به دلای بازم دارم میدوزم. یه ذره قلق داره بچه ها دوختن این یقه، اما خیلی یقه خوشگلیه. یه ذره دقت کنید، همیشه تصویر سازی کنید برای خودتون یقه رو، ببینید که آخرش میخواد چی بشه. کمک میکنه که مراحل انجام کار براتون راحت‌تر و قابل فهم‌تر بشه. قسمت یوک هم دلاشو با هم دیگه میگیرم. بعد بچه ها روی این یقه سجاف میاد، یه سجاف دوباره روی یقه میاد، چون باید این قسمت یقه پوشیده شه دیگه. ببینی یادتونه اول کار اینجا روی دوخت دادم، دوبلش کردم، این رو هم بر میگردونم و دوختم رو همچنان ادامه میدم، یعنی روی این هم ادامه میدم. ببینید الان اینجا انتهای دلای باز منه که میاد کنار این قرار میگیره و دوخته میشه. خب سوزنشو در بیارم که بهتون بگم چی شد جریان. خب ببینین الان بچه ها من 3-4 سانت اینجا یه کار خالی گذاشتم ندوختم. یادتونه این واسه اینه که این یقه‌ای که الان دور تا دور دوختم از اینجا بیاد بیرون. حتی وقتی سجاف هم میدوزم این تیکه رو باید ندوزم، خالی بذارم. ببینین این میاد بیرون، این بر میگرده دور یقه به این حالت. ببینیم یقه بر میگرده تا میشه دور تا دور و این از این قسمت میاد بیرون. این بعد برگرده بره داخل زاپاس دوختش به این شکل. خیلی یقه خوشگلی. حالا همون بشه متوجه میشین که چقدر یقه خوشگلی به ما میده. به این شکل دیدین چقدر ساده بود. فقط باید دور تا دورش رو حالا سجافم بدوزیم که تمیزکاری بشه. فقط نکتهش همینجا بود. اول اینکه این سمت یقه رو ببینیم من تا زدم، اول به این قسمت هفته یقه وصل کردم، یه بخیه اینجا زدم چون میخوام چرت بدم اینجا باز نشه، به اندازه 3-4 سانت باز گذاشتم. حتی میتونید یه ذره دیگه هم باز بذارید که این یقه تا نخوره. خب
و بعد شروع کردم دور تا دور یقه رو دوختن، حتی روی اینم دوختم تا این لبه. چه ببینیم من الان یقه رو دوختم. بذاریم برگردیم از پشت بهتون نشون بدم. و این تیکه که بهتون گفته بودم باز بذارید بچه‌ها، این چند سانت اول رو، برای این بود که این یقه دوباره بتونه بیاد از اینجا بیاد بیرون. فقط یه نکته، یقه‌ای که دارید میدوزید ببینید تا اینجا بیشتر دوخته نشه. این از این سمتی که شروع کردیمه، خب یقه رو که دوختید تا اینجا بیشتر ندوزید. اگه بخواید بیاید روی این، بعد موقعی که این میخواد بره داخل اینجا بد وای میسته. پس تا سر این بیشتر نمیگه. پس از اینجا شروع کردم، 7 دور تا دور دوختم، به اینجا که رسیدم قطعش کردم. اینجا هم که بهتون گفتم به اندازه 3-4 سانت باید باز بذارید که یقه بره تو. بعد از اینکه این یقه رو دوختی باید بیاین سجافش رو بدوزید. خب سجاف عین سجاف یقه 7 دیگه، فقط این قسمت کار برای اینکه نره تو سجاف بچه‌ها یه چرت میخواد. چرت میدیم که دیگه این قسمت نره توی کار. ببینید درست همینجا تا سر این، من اینجا رو یه چرت میدم چون دیگه اینو نمیخوایم بره توی کار. حتی میتونیم این تیکه رو کمش هم کنیم سبک شه. خب ببینید درست این حالت باید باشه. درست از اینجا اینو دوخت میزنم و سفتش میکنم و سجاف آماده کردم. سجاف از سرشونه، سجاف پشت و جلو رو به هم دوختم، میخوام بس کنم. حتما تیکه جلوی یقه‌تون، یقه 7تون رو چند تا لایی بدید پشت رو هم دیگه ضخیم بشه و ایستایی خوبی داشته باشه، به خاطر اینکه این قراره این قسمت یقه که سنگین شده رو نگه داره. بعدش دوباره میاید و میذارید این رو روی این، باز باید چرت بدید دیگه، پایین یقه 7تون رو چرت میدم و دور تا دوره یقم رو میدوزم به سجاف وصلش میکنم. برم وصلش کنم.